داستان پسری که با قاچاقبران مواد مخدر زندگی خود را برباد داد. به نام خداوند جان و خرد، کز این برتر اندیشه بر نگذرد. از جان شنونده سلام و درود بر شما. خیلی ها خرسند هستم که در خدمتتان قرار دارم. استدعا دارم هر گوشه از دنیا که به سر میبرید بدور از گزند و آفات روزگار باشید. تشکر فراوان میکنم از اینکه همواره پیام میگذارید و از چینل خودتان حمایت میکنید. اگر انتظار شنیدن داستانهای جدید از طریق یوتیوب چینل افغانستان ژورنال هستید، پس سابسکرایب کرده و دکمه زنگ را نیز فشار بدهید. بازم داستان جدید از نوشته های خانم فرشته غنی تقدیمتان می شود. آغاز داستان. مدت ها بود که دیگه انتظاری را نداشتم که از پسرم خبر خوب بشنوم. همواره وقتی که از دیگران می شنیدم که اولادایشان کارهای خوب انجام دادن، فارغ التحصیل شدن، وظیفه گرفتن، کاروبار شخصی درست کردن، موتر خریدن، صاحب خانه شدن، دلم آب می شد. چون هیچ وقت همچنین چیزی بر ما اتفاق نیفتاد. ما وقتی بار اول طفل پسر به دنیا آوردم، دو برابر خوشی شوهرم ما هم خوش بودم. احترام و عزتم بین همه زیاد شده بود. ولی بعد از او 5 دختر پشت سر هم به دنیا آوردم. هر بار ناراحتی ما شوهرم و خانواده خسرم زیاد می شد. پسرم اما بر همه نازدانه بود. از امو اول به او طور توجه صورت می گرفت که هیچ کس، حتی ما که مادرش بودم، حق نداشتم حرف بد به او بگویم. پسرم زیاد شوخ و بی‌تربیت شده بود. به همه دشنام می داد. بازم شوهرم و خسرم نمی گذاشتن که من پسرم چیزی بگویم. رفته رفته پسرم به حد بی‌تربیت و بد اخلاق شد که حتی مرام می زد. یک بار با چکش به انگشت پایم زده بود. 2 هفته از دست درد او راه رفتن نمی دانستم. فکر می کردم که شاید استخوان پایم سیاه شده باشه و قطع شوه. ولی اتونی نشد. تربیه او را خودش نه بلکه ما خراب کردیم. پسرم چون کلان خانواده بود، همواره بالای خواهرای خود داد و فریاد می کشید و کوشش می کرد که اونا را آزار بده. خسر ما می گفت خوب می کنه، بچه است و خواهرایش باید خدمتگارش باشن. از ما گرفته تا کوچکترین دخترم که 6 ساله بود، تابع امر او بودیم. نوجوان که شد هر لحظه لباس پاک می پوشید، پول می گرفت و با رفیقایش میله می رفت. اگر ما یا شوهرم به او پول نمی دادیم، خسرم حتما برش پول می داد و می گفت که او نوجوان است، ضرورت داره که خرج کنه. دخترم اگر 10 افغانی هم میخواستن کسی برشون نمیداد. دخترایم با این حال خیلی لایق بودن. همیشه اول نمره و دوم نمره میشدن. ولی پسرم زیاد وقت مشروط یا ناکام می بود. 12 سال مکتب را در 15 سال خواند. از مکتب که فارغ شد، در امتحان کنکور بی نتیجه ماند. بازم شوهرم به او پول داد و او درسای خود را در پانتون خصوصی آغاز کرد. رشته طب معالجوی در وقت در پانتون زلال سمستر 55 هزار افغانی بود. شوهرم ای همه پول را برش آماده میکرد. ولی یک روز که شوهرم به پانتون پسرم رفته بود، پسرم از پانتون دراب شده بود، چون هم رخصتی های خیلی زیاد داشت و هم 2 سمستر پول را نپرداخته بود. شوهرم زیاد عصبانی شد و وقتی با پسرم گپ زد که چرا همچین کارای کرده، پسرم گفت شما من مجبور ساختین که برام رشته طب را بخونم. من این رشته را دوست ندارم. برای می خواستم به یک رقم به شما بفهمانم که من می خواهم یک رشته دیگر بخونم. شوهرم گفت پس پول پانتون که برات می دادیم چی کردی؟ پسرم گفت من پسر جوان هستم، خرچ و مصارف دارم، همیشه برای خودم مصرف کردم. خسرم به پسرم گفت که بگو کدام رشته را دوست داری تا بری و امو رشته را بخونی.
پسرم گفت من کامپیوتر ساینس دوست دارم. بعد از اینکه پسرم یه حرف زد، خسرم بازم پول یک سمستر که 33,000 افغانی میشد را به پسرم داد و گفت ای را بگیر، ده هر پوهنتونه که میخوایی داخله کنی برو، ولی ما سند ثبت نام تا میخوایم باید ببینم. پسرم بازم رفت به سراغ یکی از پوهنتونای خصوصی و بازم ثبت نام کرد. ایرش تره تا سمستر سوم خواند، ولی بازم رفیقای نااهلش باعث شدن که در پوهنتون غیرحاضری زیاد بکنه و از طرف 4 استاد محروم اعلام شود. در صحنه امتحان به او اجازه داده نشد که حضور پیدا کنه. پسرم او روز به خانه زودتر آمد. من ازش پرسیدم که چی گپ شده که قدر وقت آمدی؟ پسرم یه چیز نگفت و بهانه آورد که ساعت دیگه درس نداشتیم و به خانه آمدم. بازم سمستر را اثر خواند. ما هر روز منتظر فارغ التحصیلیش بودیم، ولی او از سمستر دوم پیش نمی آمد. سنش از 24 بالا شد. تمام روز و شبش با رفیقایش گم بود. یک بار وقت همراه رفیقایش بود، شب نشه کده و به خانه می آمد. رفیقایش در پیش خانه او را رها کده بودند. من در آشپزخانه بودم. ظرفا را می شستم که صدای شبیه صدای پسرم از پشت کوچه به گوشم آمد. آشپزخانه ما نزدیک دروازه عمومی بود. زود از آشپزخانه برآمدم، دیدم که شوهر ما به عجله از اتاق برآمد و روی حویلی رفت. او هم صدای شنیده بود. وقتی که به عجله به کوچه برآمد، پسرم در روی زمین در کوچه نشسته بود و زار زار گریه میکرد. هر کسی که نزدیکش میشد دشنام ناموسی به اونا میزد. ما زیاد خجالت کشیدیم. شوهرم زود دوید، دهن پسرم هم محکم گرفت و او را به خانه آورد. او شب کسی با او حرف نمیزد، چون نشه بود و هیچ نمیفهمید چی میگه. شوهرم که نزدیک شد گفت او الکل ننوشیده، چیز دیگه خورده، چون دهنش بوی نمیده. پسرم شب خواب رفت و صبح همه با او حرف زدن، ولی پسرم منکر شد و گفت که به هیچ وجه خودش چیز استفاده نکرده. حتما رفیقایش در غذا برش چیز دادن. بعد از او شب تصمیم گرفتیم که پسرم اصلا با رفیقایش نشینه و نشست و برخاست نداشته باشه. او را از رفیقایش منع کردیم. فهمیدیم پوهنتون رفتنم به دردش نمیخوره، چون به درس خواندن نمیره، فقط برای که پول پوهنتون را خرج خودش کنه پوهنتون را بهانه میکنه. او 24 ساعت زیر تعقیب بود. یگان بار از خانه ابرامد، او هم همه برش تذکر میدادیم که زود برگرده. او تابع حرفای خانواده بود، ولی هر قدر که در خانه قیدش میکردیم چهرهش سیاتر و گوشه نشین تر می شد. آخرش تصمیم گرفتیم با او یک دکان بسازیم تا در او هم ساعتش تیر باشه و هم عاید داشته باشه. شوهرم گفت اول باید ببینم که پسر ما از پس مسئولیت هایی که به او سپرده میشه برآمده میتونه یا نی. بعد از او برش دکان کلان جور میکنم. برای همی تصمیم بری شد که پسرم یک غرفه کوچک کنار سرک بگیره و بگذاره. برش نوشابه باب، سیگرت و ساجق انداختن تا به فروش برسانه. پسر ما در کار آیدش خوب بود و می گفت در جایی که غرفه ما است زیاد موتراتی رو بیر می شه. زیادتر کسا خانه نوشابه و سیگرت هستند، بر همی خوب آید می کنیم. پسرم تا یک سال به حد پولش زیاد شد که خودش به خود دکان خوراک فروشی کلان جور کرد. یه اولین بار بود که دل ما کم جمع شده بود و خوش بودیم به خاطر پسرم. ولی پسرم نه تنها که در غرفگک در دکان خودم بیشتر از مواد خوراکی مواد مخدر مفروخت، او با یکی از رفیقایش کاروبار فروش و پخش تابلت کره بین جوانا شروع کرده بود. خود پسرم هم معتاد به تابلت که شده بود. حتی وقت بار اول نشه به خانه آمده و شوهرم فهمید که تاثیرات الکل نیست، او وقتم تابلت که خورده بوده. پسرم ده همه جا نام ما را بد کرد. وقتی که شوهرم گیرش کرد که مواد مخدر میفروخت و حتی ده کار و بار نام داره، از خانه کشیدش و او را از همه چیز آگاه کرد. شوهرم و خسرم گفتن ما نه به اینام پسر داریم و نه هم نواسه. به این ترتیب بود که پسرم برای زندگی خودش تنها ماند.
او بعد از این کار شوهرم نه تنها که خوب نشد، خبرای به ما می رسید که گویا مثل بقیه معتادین گاهی زیر پل سوخته است و گاهی هم در پارک ها چکر می زنن. با آنکه همه از او دست چسته بودن و اصلا اندک پرواش نداشتن، ولی من شب و روز در فکر پسرم بودم که چی می کنه، چی می خوره و کجا می خوابه. به خاطر دوری پسرم به من مشکل روانی پیدا شد. شب در خواب می ترسیدم. هر بار کابوسی که می دیدم می بود که پسرم از همه کس ناامید می شه و از سر یک پل کلان خودش پایین مندازه و می میره. هر بار چیغ می کشیدم و از خواب بیدار می شدم. شوهرم مرا نزد دکتر برد و دکترم به من داروی آرام بخش داد. دارو را می خوردم، می خوابیدم و اما فکر و خیالم آرامش نداشت. تا ای که خبر رسید که گویا پسرم با قاچاق برای کلان مواد مخدر کار میکنه. در قوم و خیش همه وقت در مورد پسرم میپرسیدن، من خیلی میشرمیدم. این بدترین حالت برای یک مادر است که به خاطر اولاد خودش خجالت بکشه. یک روز مامورین جنایی به خانه ما آمدن. شوهر ما به بازجویی بردن که پسرت از میدان هوایی کابل بازداشت شده. او مقدار زیاد مواد مخدر را میخواسته به هند انتقال بده. شوهر ما به زن ای که ممکن در جرم پسرم دست داشته باشه گرفتار کردن. با آنکه بعد از بازجویی رها شد و همه شهادت دادن که به خاطر کارهای نادرست پسرش او را از خانه کشیده بود، ولی وقتی خبر شدیم پسر ما چی کاری انجام داده حیران ماندیم. پسرم در روده هایش کپسولای مواد مخدر نایاب را میخواست انتقال بده. از پاسپورتش که متوجه شدیم، سه بار پیش از این نیز به هند سفر داشته و شک همه بری بوده که ده همه سفرهایش مواد انتقال داده. پایان داستان.